Салом алайкум ва раҳматуллоҳ устод. وعلیکم السلام. Устод ду савол доштам, медиҳам мақсад якта иншоаллоh. Баъзан видео мешавад устод, дар ҳамон видео ҳастам мисол мӯи сари Муҳаммад мақсад паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ё кафшашон ё табақашон, ҳаминҳо устод ҳақиқат доранд? خودی همون نوار حقیقت دارد یا ندارد نمیدونیم. یعنی خودی همون موی عیناً موی پیامبر صلی الله علیه و سلم است. این حقیقت دارد یا ندارد نمیدونیم. لیکن اگر واقعاً از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم باشه اون تبرکی است. در حجة الوداع پیامبر صلی الله علیه و سلم موشون تراشیدن، نصف سرشان را به ابو طلحه دادن، نصف دیگرش را به مردم تقسیم کردن. حتی یک کمپیر، یک پیرزن میگفت که یک تار موی پیامبر صلی الله علیه و سلم در خانه ما هست. این از انس میراث گرفتیم. اون صحابه ها هر صحابه چقدر توانست گرفت. در حج وقتی که موشون رو تراشتن، موی تقسیم کردن صلی الله علیه و سلم. هر کی چقدر توانست گرفت. حضرت انس خدمتگاری پیامبر صلی الله علیه و سلم نزدیک بودن به پیامبر، شاید بیشتر گرفتن. یک تارش به همین پیرزن میراث مانده رفته بودن، داده بودن پیش از وفاتش. این پیرزن اکو گفته است که یک تار موی پیامبر صلی الله علیه و سلم داریم. گفته به یک آدم دیگر، گفته است به یک تابعین، گفته است که قسم به نام الله اگر دنیام باشد به عوض همین موی میگرفت، داده میگرفتم. اگر این فروخته میشد من دنیا را مالک میشدم، این داده به عوضش همین یک تار موی پیامبر صلی الله علیه و سلم میخریدم. بله پیامبر صلی الله علیه و سلم مبارک هستند، نه دیگرها. بعضی تبرکی کرده یا دهن گزیده میدهد لقمهش به دیگرها، دیگرها میخورند تبرکی گفته. این دروغ است. تبرکی فقط از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم است. نه حضرت ابوبکر هم یگان طعام خوردگیشون برای دیگرها تبرکی نمیشد. فقط رسول الله صلی الله علیه و سلم یک کس صلوات الله و سلام علیه. اما دیگرها علما بله آنها مبارک هستند، نه جسمشون، معنویاتشون. یک ساعت با آنها نشستن تبرکی است. از صحبت آنها بهره‌مند میشید، برکه مییابید. این صحبت به شما تا آخر عمرتون باقی میماند. شاید به نبیرتون یک دهن این سخنی که امروز از یک عالم شنیدید به نبیرتون میگوید، شاید همون نبیرتون یک عالم بزرگ میشه. همون سخنی شما به برکه همون هم نشسته که با اهل علم نشستید. بعضی علما مثلا دسترخوانی خیر داشتن، آدم ها آمده اشتراک میکردن در هم دسترخوان میخوردن میرفتن. صحبت علمی نبود اونجا، طعام خوری بود. بعضی علما عادت خوب داشتن که مثلا طعام نصف روزیه با همراهی مردم میخوردن در خانه هاشون، در آشان کشادگی. کسی میبیاد مرحمت نشینه طعام خورد، چند کسی که نباشد خیر الله که برایشان داد همه خیلی میکردن. یا بعضی دامله های دیگر را دیدیم همیشه خوراک بیگاهی همراهی مهمان های و همراهی مردم میخوردن، برای مردم طعام میدادن. بله آنها سزاوارترین آدم ها هستند که به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم عمل کنند، طعام دهند به مردم، فقط خورن نه، دهند به مردم. بله این کاری خوب است. وقتی که همون جاها میشینید بعضی آدم ها برای طعام شده رفتگی است. خانه فلان شیخ مثال طعام داره، فلان ملا به مردم طعام میتید، میبیاد بیچاره کمبغل طعام میخوره، لیکن یک آدم دیگه اومده یک مسئله میپرسد یا همون در همون مجلس یک کار میشد، یک دهن همون عالم سخن میکند. این برکه است. همین برکه یا همین آدمی آشخور گرفته میرد قطعی همراه خودش به دیگرها برده میرساند. شاید یا میگوید که ما فلانی خط اشتگی هستیم. حتی بعضی تاجیکای هم به بعضی علمای امخیر صاحب خیرات چشته بودن میگفتن که فلانی به من طعام ابی نصف روزی نمیکرد. میگفتن اون طعام برای همه عام است که بیاد مرحمت طعام خورد، لیکن اون میگفت به من طعام نمیخورد. مراد یعنی ما هر روز همراه طعام نصف روزی میخوره. همین که آدما به مقصد دنیا اومدگن، لیکن یک سخن شنیده میروند. چون یک ساعت میشنن اینجا، اونجا مجلسی درس نیست، مجلسی صحبت نیست. به هر حال از آدم عالم یک سخنی حدیث، یک امر معروف، یک نصیحت، یک فلان کارو نکن یا فلان کارو کن، یک حادثه میشه، یا آدم فرزندش میبیارد یا نصیحت میکنه، یا آدم مسئله طلاق میبیاد یا فتوا میشد،
این برکه هست. هم نشستی با علما برکه هست. اونا واقعا علمشان هم نشستی با آنها تبرکی هست. لیکن اون استخوانی که یا ناله دهان رسانیده داده اون تبرکی نیست. اما پیامبر صلی الله علیه و سلم تبرکی هستند. تمام جسدشان شریف است، مبارک هستند صلوات الله و سلام علیه. عالم ها رو در این مسئله یعنی به پیامبر صلی الله علیه و سلم قیاس کرده نمیشه. عالم های علمشان تبرکی است، نه جسمشان. خلاصه وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم مویشان رو تقسیم کردند، مویشان به صحابه تقسیم شد. سپس هر صحابه به هر کی میراث مانده رفت، اونو به اونهایی که بعد آنها آمدند. یعنی احتمال هست که باشد در دنیا یک پارچه از موی پیامبر صلی الله علیه و سلم یا از لباس پیامبر صلی الله علیه و سلم، ولی ما نمیدانیم که آیا این حقیقتا از آن پیامبر صلی الله علیه و سلم هست یا نیست. الله تعالی اعلم.